در این مجلس به خاطر یادبود از عزیزانش نشسته‌اند. تشکر و قدردانی دارم از همه شما عزیزان، رویسپیدان، جوانانی که امروز در کنار ما بودین و تا این لحظه از برنامه ما را یاری رساندید. یک دنیا تشکر از همه شما عزیزان. و همچنین تشکر و قدردانی ویژه دارم از روحانیون محترم، قاریان عزیزی که امروز بسیار با تعداد زیاد و منسجم با تلاوت زیبای هر یکشان بر مجلس ما معنویت بخشیدند. یک دنیا تشکر. عزیزانی که امروز بسیار به شکل منظم، جوانانی که بسیار مرتب امروز خدمت کردند و عزیزانی که در بیرون در افطارگاه بودند و اونایی که در آشپزخانه زحمت کشیدند، ما به نمایندگی از صاحبان مصیبت از همه شما صمیمانه تشکر می‌کنم. تشکر یک دنیا. دوستان محترم، مطرحی که عرض کردم و اعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، آیه‌های زیادی درباره اتحاد نازل شدند. من نمونه شان را خدمت شما عرض کردم. خداوند متعال انسان را فرا می‌خواند به سوی اتحاد، انسجام و اخوت. در حقیقت پایه کامیابی و موفقیت هر جامعه، پایه موفقیت و تلاش هر قشر از جامعه اتحاد است. اتحاد در حقیقت شعار نیست بلکه یک عمل است که شما برادرای محترم در عمل ثابت کردیم. چه در سالهای گذشته و چه امروز که متحدانه و منسجم در کنار صاحبان مصیبت و در هر بخش در کنار عزیزان بودیم، ایجای فخر و افتخار. اتحاد پول ارتباط است بین دلها که با هم وصل می‌سازد، دلهای جدا شده با هم وصل می‌سازد. و این اتحاد است که ما و شما را با هم نزدیک می‌سازد. این اتحاد یک نیروی انسانی را می‌سازد که واقعاً هیچ قدرتی و هیچ توانی نمی‌تواند که این را در مقابلش ایستادگی کند. بیشتر از این وقت همه شما عزیزان را نمی‌گیرم، تایم ما پایانی رسیده. در اخیر باز هم از همه شما بزرگواران، همه شما عزیزان، میثقلان و جوانانی که امروز واقعا به شکل منظم و مرتب خدمت کردیم و در کنار صاحبان مصیبت بودیم. و در اخیر میخوایم یادآوری کنم از برادرانی که امروز خدمت کردند. اما رقم یادآورشون هست چانده چقدر صاحب محترم خدابخش چقدر صاحب که امروز اینا فاتحه نداشتن و در کنار ما جوانانشان در کنار ما بودن و باقی موسیقیایی که مراسم فاتحه نداشتن در کنار ما بودن. ما تشکری نموده و از همه از اینا خواهش میکنم که برای سر تمام همراه خود تشریف ببرن و باقی برادرایی که هر کدومشان همراه صاحب مصیبت در منزلشان بودن و عزیزایی که مراسم نداشتن در کنار ما بودن و زحمت کشیدن همراه دور سلطان تشریف ببرن. یک دنیا تشکر از همهشون. اللهم فرح روحها و ارواح سائر المؤمنین و المؤمنات و الشهداء بثواب الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات. بسم الله الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العلي العظيم منا إنك أنت السميع العليم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها جميلا فاكتبنا على التمام وارزقنا أداء بالقلب واللسان وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان وسلم تسليما كثيرا كثيرا جهة عمر الأموات الموت جمعوا بالأخس المرهوبين منذورين رحم الله من قرأ الفاتحة مع الإخلاص ومع السلام